و در زمان حکومت سلیمان آنها تسلیم وسوسه هایی بودند که شیطان صفتان همواره در گوششان زمزمه می کردند. سلیمان ناسپاس نبود، بلکه ناسپاسی و کفران برازنده شیطان صفتانی بود که به مردم جادوگری می آموختند و به خاطر آگاهی که آن دو فرشته موجود در بابل یعنی هاروت و ماروت از سحر و افسونگری داشتند، مردم به طمع آموختن سحر به سوی آنها رهسپار می شدند و آنان به هر کسی که آموزش می دادند می گفتند کار ما آزمون سخت و سنگین است. مراقب باشید به دامن کفر و ناسپاسی نیفتید. و آنها آموختند که چگونه با جادوگری بین مرد و همسرش جدایی بیندازند. اما غافل از این که خداوند نمیگذارد به کسی زیان برسانند مگر آنکه خود خدا اراده کرده باشد. و آنها در حقیقت چیزی را آموختند که نه تنها نفعی برایشان ندارد بلکه زیان و نکبت آن متوجه خود آنهاست و خود آنها نیک می‌دانند آنکه چنین کالای زشتی خریده است هیچ بهره‌ای از حیات جاودانی نخواهد داشت.